نظر تحقق پیدا نمیکنه مگر که نام خدا رو ببره. حالا لازم نیست الا به عربی باشه یا صیغه خاص باشه. اگر گفت خدایا اگر حاجت منو دادی فلان کار انجام دادم، یه گوسفند میکشم یا زیارت میرم یا هر چی، اگه طرف نظر خدا شد این نظر شرعیه و واجب عمل کردن بشه. اما اگه طرف نظر غیر خدا شد، گفت یا امیر المؤمنین یا ابوالفضل یا امام حسین صلوات الله علیهم، این گفت این واجب نیست، اما بده که عمل نکنه، که معاهده کرده با یکی از اولیاء خدا عمل نکنه. اما واجب شرعی نمیشه که اگه نکرد حروم باشه، کفاره داشته باشه.